الان داخل کاخ خزانه هستیم. کاخ خزانه در واقع یکی از قدیمی ترین کاخهایی هست که داریوش میسازه و در واقع بانک مرکزی شهر هست. ولی در زمان خشایار در واقع یک تالار دیگه بهش اضافه میشه، یک تالار 100 ستونه چوبی و یک تالار 99 ستونه چوبی رو داشته که جزو از کاخهایی بوده که بیشترین ارتفاع دیوار سالم مونده. بین 2 تا تقریبا 5 متر ما دیوار رو سالم تو این کاخ داشتیم. اما در دوره اشمیت در واقع اشمیت دستور میده که دیوارها شکسته بشه، همسط بشه، کاه اندود بشه که اون دیوار وسط سالم نگه داشته بشه. اشمیت خودش تو این قضیه در واقع بیان میکنه که این کارو کردم که پلن کاخ رو بفهمم. ولی یکی از ایراداتی که ما میتونیم به اشمیت بگیریم اینه که چرا حالا 90 سال قبل این در واقع دیوارها رو شکونده. اما رسیدیم به این نقش بارعام. اول جایگاه این نقش در خزانه نبوده. ما از این نقش 2 تا داریم، یکیش سالم با اون رنگ مشکی خاص الان در موزه ایران باستان در تهران هست و اینی که در واقع یکم حالا آسیب دیده، در معرض دید مردم هست توی تخت جمشید. توی دوره کاوش هم این 2 تا نقش همینجا در آخر خزانه در واقع از زیر خاک در اومده. اما این نقش بارعام هست که خشایارشاه نشسته بر تخت و داریوش دومی که پشت سرش هست و ولیعهده و اون فردی که جلوی پادشاه داره ادای احترام میکنه. اگه دقت کنید پادشاه روی تخت نشسته، اما قد پادشاه نسبت به قد افراد متفاوته، بلندتر هست. یک جور جلو عقب بودن صحنه رو اینجوری در واقع توی حجاری نشون دادن و این موبدی که در حال ادای احترام هست. قبل از دوره هخامنشی در دوره ایلام دستها رو به سینه بود به عنوان ادای احترام و توی دوره هخامنشی دست راست جلوی دهان و تعظیم می‌کردن چون به بهداشت خیلی اهمیت میدادن. و توی دوره ساسانی 600 سال بعد از هخامنشی دست رو به این صورت در واقع بالا می آوردن به عنوان ادای احترام بوده. الان ما دست میدیم، دست تکون میدیم و این نشون میده که از زبان بدن از همون اوایل انسان ها در واقع واقف بهش بودن و استفاده میکردن. اما اینکه جایگاه اصلی این 2 تا نقش کجا بوده؟ جایگاه اصلی این 2 تا نقش در پلکان شرقی کاخ آپادانا و پلکان شمالی کاخ آپادانا بوده که هر دو در واقع کنده میشن در دوره اردشیر اول. حالا داستانی هست پشت این نقش که اینه که همین موبد با کمک خواجه دربار خشایارشاه رو میکشن و بعد به اردشیر اول میگن که داریوش دوم برادرت پدر رو کشت که به تخت بنشینه و سریع اردشیر اول هم داریوش دوم رو میکشه و بعد میفهمه داستان از چه قراره و تحت توطئه این اتفاق افتاده. دستور میده هم موبد و هم خواجه دربار رو بکشن و همین 2 تا نقش رو از پلکان شرقی و پلکان شمالی کاخ آپادانا که در مسیر رفت آمد روزانه اردشیر بوده بکنن و بذارن توی خزانه و نگهداری کنن. اینکه این نقش در واقع چرا توی خزانه پیدا شده، در واقع این داستان رو پشت این 2 تا نقش میتونیم یه جورایی بیان کنیم.